ای که می فخر ز خود آدم صفی الله کنی، مادری پاکیزه ما همدمش حوا کنی. موجه طوفان نو خشک و تری دنیا گرفت، صاحبی طوفان کجا گردید و آن دریا کنی. با ستم تا آتش نمرود بردندش به زور، آتش از بحرش گلستان شد خلیل الله کنی. سر به فرمان پدر بسمرد اندر زیر تیغ، هست خاجر انتظاری او ذبیح الله کنی. کشتنش میخواست اندر مهد فرعون لعین، روزگوی طور سینا موسی گویا کنی. دوری فرزند اندر بیت الاحزانش کشید، یعقوبی چشم انتظاری یوسفی برنا کنی. استخوانی خشک آمد از نگاهش در سخن، رفت سوی آسمان عیسی روح الله کنی. باعث ایجاد عالم نور او گردیده بود، زو نشان هرگز نمی یابم رسول الله کنی.